موشی کوچیک، خرسی بزرگ. خرسی بزرگ و توپله، موش کوچولو دوست باهاش. خرسی مواظب موشی نره زیر دست و پاهاش. خرسی بزرگ، موشی کوچیک. خرسی بزرگ، موشی کوچیک دوستاشونو الان دیدن. اونا برای دوستاشون دوتایی دست تکون میدن. راسو قدم برمیداره، آروم آروم، یواش یواش. خرگوش ولی تند و سریع میپره روی دست و پاش. راسوی کند، خرگوش تند، موشی کوچیک، خرسی بزرگ. از اون بالا صدا میاد. کیه که پرواز میکنه؟ کیه که بال و پرش رو میبنده و باز میکنه؟ سار کوچولو این پایینه، کمی بالاتر از زمین. جغده پریده بالاتر، جغده بالا، ساره پایین. جغده بالا، ساره پایین، راسوی کند، خرگوش تند، موشی کوچیک، خرسی بزرگ. موش کور و موش کیسه دار از زیر خاک میان بالا. به دوستاشون میگن سلام، ما رسیدیم همین حالا. جنگل خیلی ساکته، چون که داره غروب میشه. دوستای خرس مهربون خیلی شلوغن همیشه. جنگل ساکت، دوستا شلوغ، جغده بالا، ساره پایین، راسوی کند، خرگوش تند، موشی کوچیک، خرسی بزرگ. قار و قار و قار، خبر خبر. خبر چیه؟ طوفان و باد. خرسی میپرسه از کلاغ، طوفان کجاست؟ داره میاد؟ خرسی میگه سرده بیرون. قارم ولی گرم و خوبه. باید آتیش روشن کنیم، توی این غار پر از چوبه. شب سرد، غار گرم، جنگل آروم، دوستا شلوغ، جغده بالا، ساره پایین، راسوی کند، خرگوش تند، موشه کوچیک، خرسی بزرگ.